و اما سوال همیشگی 60% از شماهایی که اینجا هستید و میدونید که من دندان پزشک هستم اینه که لامینیت بکنم آخر یا کامپوزیت، کدومش؟ قراره توی این ویدیو بهتون بگم که لامینیت بکنید یا کامپوزیت و اینکه فکر میکنم امروزه به خاطر اینکه بخش زیبایی دندان پزشکی خیلی پیشرفت کرده، خیلی ها دوست دارن که بدونن بین این دوتا روش کدوم رو بهتر انتخاب بکنن. پس قرار اینجا نظر صادقانه من رو بشنوید. من برای هیچ کدوم از شماها قرار نیست نه لامینیت بکنم نه کامپوزیت، پس دلیلی نداره که بخوام یک روش رو بولدتر بکنم یا بخوام بهتون بفروشم یا بیشتر مانور بدم روش که بخوام شما رو قانع بکنم. پس سلام به کانال مدیماین، خیلی خوش اومدید، خیلی ممنونم که اینجایید، من رو میشنوید و ویدیوها رو نگاه میکنید. اگر تا اینجا با من همراه بودید لطفا ویدیو رو لایک بکنید، چون خیلیاتون یادتون میره ویدیو رو لایک بکنید و این کار به بیشتر دیده شدن ویدیو کمک میکنه. مثل همیشه شیر کردن و انتشار ویدیو بر عهده خود شماست. حالا قبل از اینکه ویدیو رو شروع بکنم و دوتا روش رو با هم دیگه یک کمکی مقایسه بکنم، بهتون بگم که قرار نیست من این دو مورد رو به صورت تخصصی مقایسه بکنم، به خاطر اینکه به درد شما اصلا نمیخوره. من هیچ وقت برای بیمارم از اصطلاحات قلمبه سلمبه پزشکی استفاده نمیکنم، برای اینکه شاید نشون بده که من سوادم بالاست ولی به اون فرد هیچ کمکی نمیکنه. پس با هم دیگه قراره امروز تو یک لول بیسیکی صحبت بکنیم و من به عنوان یک دوست میخوام چند تا راهکار بهتون پیشنهاد بدم. اولین چیز، خیلی از افرادی که به من مراجعه میکنن برای اینکه کاری که من انجام میدم به خصوص در رشته دندان پزشکی استتیک دنتیستری هست، یعنی اینکه دندان پزشکی زیبایی هست. من خیلی بیشتر زیبایی رو انجام میدم به نسبت کارهای دیگه. ترمیم خط لبخند، وینیر کردن، همون چیزی که تو ایران بهش میگن لامینیت یا کامپوزیت کردن و چیزهای مشابه. پس قرار اینجا یک چیز رو بهتون بگم. خیلی از مراجعه کننده های من برای این میخوان این کار رو انجام بدن چون خیلی مده. همه دوست دارن دندونهای سفید و خیلی خوشگل و یک اندازه و یک فرمی داشته باشن. برای همین به دندون پزشک مراجعه میکنن و این کارها رو انجام میخوان بدن. من یکی از اون افرادی هستم که همیشه افراد رو تشویق میکنم که اگر با یه چیزی حالت خوبه برو انجامش بده. اگر دماغت رو دوست نداری برو دماغت رو عمل بکن. اگر فکر میکنی که لبخندت قشنگ نیست و این اعتماد به نفس تو رو از بین برده، اگر فکر میکنی دندونت رو درست بکنی لبخندت قشنگتر میشه، قشنگتر میتونی حرف بزنی، اعتماد به نفست بهتر میشه، حتما برو انجامش بده. حالا بریم سراغ کامپوزیت یا لامینیت، کمکی راجع بهشون بدونیم و آخر سر نتیجه گیری میکنیم. هر کدوم از این روش ها مزایا و معایب خودشون رو داره. اونایی که اومدن گارد گرفتن زمانی که من گفتم که ژلیش نکنید یا کمتر ژلیش بکنید یا کاشت انجام بدید، به من گفتن که چرا این حرفا رو میزنی و فلان، میخوام بهتون بگم من به عنوان دندان پزشک الان اینجا نشستم بهتون بگم حتی این روش های زیبایی هم میتونه عوارضی داشته باشه. پس گارد نگیرید. بریم بحث اصلیمون رو ادامه بدیم. ببینیم که اصلا لامینیت چیه؟ لامینیت دندان چه چیزی هست؟ لامینیت که بهش وینیر سرامیکی هم میگن، یه سری پوسته های نازکی از جنس سرامیک هستن که روی سطح جلویی دندون های شما قرار میگیرن. لامینیت ها به منظور اصلاح مشکلاتی مثل تغییر رنگ دندون، فاصله بین دندون ها و مشکلات جزئی مثل همتراز کردن دندون ها استفاده میشن. پس لامینیت رو قبل از اینکه ما بذاریم، من براتون عکس هایی میذارم که از گوگل پیدا کردم. عکس بیماران خودم رو اجازه ندارم بذارم. چرا؟ چون اگر یک کسی این ویدیو رو برداره و عکس ها رو نشر بده، اون بیمار میتونه از من شکایت بکنه. زمانی که ما میخوایم دندون رو برای لامینیت آماده بکنیم، حتما سطح روی دندون ها رو یک تراش نازکی میدیم. این تراش خیلی کم هست و شاید خیلیاتون با چشم معمولی نتونید تشخیص بدین. یعنی در واقع تراش لامینیت باید اینجوری باشه، ولی من تو ایران میبینم که خیلی از دندون پزشکا تراش های سنگینی به دندون میدن که این کاملا اشتباهه. تراش لامینیت یک تراش کاملا جزئی و ریز و نامحسوسی هست که ما متاسفانه باید انجام بدیم تا برای اون سرامیکی که قرار روی دندون بیاد جا باز بکنیم. پس لامینیت قبل از اینکه گذاشته بشه دندون شما تراش میخوره. چه مزایایی داره؟ زیباییش خیلی بیشتره، طبیعی تره. چون ساختار سرامیکی داره، دقیقاً مثل دندون شماست. مقاومت خیلی بالایی داره، طول عمر بیشتری داره، معمولاً بین 10-15 سال دوام دارن و از همه مهمتر مقاومت در برابر لکه است.
لامینیت به خاطر سطح صافی که داره در برابر لکه ها خیلی مقاوم تره و به مرور زمان رنگش رو از دست نمیده. حالا لامینیت ها چه معایبی دارن؟ مهمترینش اینه که برای اینکه ما لامینیت رو قرار بدیم مجبوریم مینای دندون رو تراش بدیم و این فرایند غیر قابل بازگشته. ما وقتی که دندون رو میتراشیم اون لایه که تراشیده شده دیگه بر نمیگرده. و یکی از معایب دیگهش هزینه بالاشه. لامینیت ها به دلیل مواد بسیار با کیفیت بالاتر و فرایند ساختشون هزینه بالاتری نسبت به کامپوزیت دارن. حالا بیایم ببینیم که کامپوزیت چیه. کامپوزیت وینیر توش از یک سری رزین استفاده میکنیم که بهش میگن کامپوزیت و به صورت مستقیم روی دندون قرار میگیره و بعد شکل میدیم بهش. پس کامپوزیت ها معمولاً برای اصلاح مشکلات زیبایی جزئی ازشون استفاده میشه. بعضی از دکترها هستن که حتی برای قرار دادن کامپوزیت هم دندون رو تراش میدن. چرا؟ چون کامپوزیت میاد یک سطح اضافه و حجیم‌تری روی دندون شما میده. هر چقدر هم که ما این کامپوزیت، این ماده رو صاف بکنیم و روی دندونتون بکشیم، باز هم شما همچنان حس میکنید که یک چیزی اضافه تر روی سطح دندون شما هست. به طور معمول و اون چیزی که توی دانشگاه هست، توی کورس‌های مختلف هست، برای کامپوزیت کردن شما نباید دندون رو بتراشید. ولی من دیدم بعضی از دندون پزشکا هم میان یک سطحی از دندون رو برمی‌دارن و روش کامپوزیت میذارن که این کار اشتباهه و من بهتون توصیه میکنم که با چشم باز دندون پزشکتون رو انتخاب بکنید. هزینه کامپوزیت نسبت به لامینیت کمتره. نیازی نداره که توش دندونتون رو بتراشید یا ممکنه نیاز خیلی کمی به تراشیدن باشه برای اینکه میتونید ساختار طبیعی دندون رو حفظ بکنید. قابلیت ترمیم دارن. اگر بخشی از اون کامپوزیت آسیب ببینه میتونید به راحتی اون رو ترمیمش بکنید. حالا چه معایبی داره؟ دوام کمتری داره. کامپوزیت ها به طور معمول دوامشون 5 تا 7 ساله و حتی کمتر. اکثرا به دلیل رعایت نکردن رژیم غذایی خوب کامپوزیت هاتون رو متاسفانه باید هر 2-3 سال یک بار عوض بکنید به خاطر قهوه و چای و مواد رنگی که مصرف میشه، مثل گوجه فرنگی، مثل رب، مثل فلفل های مختلف، مثل شراب قرمز، میتونه روی کامپوزیت بشینه و رنگش رو تغییر بده. به همین دلیله که کسایی که کامپوزیت میکنن بعد هر چند وقت یک بار برن و این کامپوزیت رو پالیش بکنن. یعنی یک لایه از سطح روش رو با دستگاه پالیش برمی‌داریم که این خوشگل تر بشه. مقاومتشون پس در برابر لکه خیلی کمتره به خاطر اینکه سطحشون کمتر صیقلیه. ظاهر کامپوزیت کمتر طبیعیه. هر چقدر هم که مواد خوبی باشه، هر چقدر هم که همرنگ دندون‌های قبلیتون بشه، اصلا نمیتونید کامپوزیت و لامینیت رو با هم دیگه مقایسه بکنید. زیبایی بی نهایت بالایی که لامینیت داره رو هیچ وقت کامپوزیت نمیتونه داشته باشه. و اما نتیجه گیری کدوم رو انجام بدم، کامپوزیت بهتره یا لامینیت؟ به عنوان دندون پزشک بهتون توصیه میکنم اگر دنبال یک راه حل طولانی مدت هستید و بودجه براتون قابل پرداخت هست، سراغ دندون پزشکی برید که توی کار زیبایی خیلی خوبه و میتونه برای شما لامینیت های بی نهایت زیبایی بتراشه و آماده بکنه. من خیلی موافق کامپوزیت نیستم به شخصه، با اینکه اون هم روش فوری و قشنگیه، ولی در طولانی مدت اگر بخوایم این دو روش رو با هم دیگه مقایسه بکنیم، من به عنوان دندان پزشک اگر فرد شرایط خاصش رو داشته باشه، شرایط انجامش رو داشته باشه، من بهتون وینیر یا همون لامینیت رو پیشنهاد میکنم. این ویدیویی که اینجا گذاشتم رو ببینید برای اینکه هر روشی که انتخاب بکنید اگر ندونید چطوری دندانتون رو مسواک میزنید در طولانی مدت متاسفانه تمام اون پولی که خرج هر کدوم از این راههای زیبایی کردید دور ریخته میشه.